شهر فلورانس در این روزها میزبان هنرمندان ایرانی است. بعد از نمایش فیلم شیرین نشاط، نوبت کاریکاتورهای نیکانگ کوسر است که در یک کتاب فروشی به نمایش گذارده شد. نمایشگاه لبخند ممنوع بیش از 50 کاریکاتور از نیکانگ کوسر در رابطه با سه مقوله مجازات اعدام، آزادی مطبوعات و جنبش سبز و انتخابات خرداد ماه گذشته را در بر می گیرد. این نمایشگاه در یکی از کتاب فروشی های معروف فلورانس لاسیته برگزار می شود و برگزار کنندگان آن اقدام برای آزادی بیان در ایران و انجمن اطلاع رسانی آزادی و امنیت خبرنگاران هستند. در مراسم افتتاح این نمایشگاه گروهی از ایرانیان ساکن این شهر نیز حضور داشتند. فرزاد، یکی از ایرانیان ساکن فلورانس، در رابطه با این نمایشگاه به صدای آمریکا میگوید: سلام، حق کاملا با شماست. من که موضوعاتی که نیکانگ بهش پرداخته واقعا طنزآمیزه. ایران به کنوانسیون بین‌المللی امضا کرده به عنوان کشوری که عضو سازمان ملل هست، ولی به خیلی از اینا اجرا نمیکنه، خیلی از این کنوانسیون ها رو. بنابراین موضوع واقعا طنزآمیزی است. علاوه بر این، انتخاب کارها و انتخاب فضا لازم خیلی کار خیلی خوب بود و این باعث شد که تاثیر بیشتری داشته باشه نمایش این کارا. استقبال ایتالیایی ها از این نمایشگاه نیز چشمگیر بود. استفانو نری به صدای آمریکا میگوید این کاریکاتورها بسیار جالب، زیبا و همزمان عمیق هستند. از واقعیت هایی چون اعدام نوجوانان در ایران صحبت میکنند که ما از آن اطلاع دقیقی نداریم. طرح‌های این هنرمند ایرانی همزمان بسیار تأثیر برانگیزند و پیام این نمایشگاه برای بازدید کننده ایتالیایی که از آزادی بیان برخوردار است، فراموش نکردن کسانی است که از این آزادی برخوردار نیستند. استفانو مارچلی، بنیانگذار سازمان اطلاع رسانی آزادی و امنیت خبرنگاران، میگوید فکر میکنم این نمایشگاه بیننده ایتالیایی را با معترضین ایرانی و خواستهایشان آشنا سازد. ما در ماه‌های گذشته شاهد اعتراض مخالفان ایرانی در خیابان‌ها بودیم و امروز با دیدن این کاریکاتورها می‌توانیم با خواستهای آنها که آزادی و عدالت است آشنا شویم. کاتالوگ این نمایشگاه به دو زبان فارسی و ایتالیایی با مقدمه از سرجیو استانیو، یکی از مهمترین کاریکاتوریست های ایتالیا، انتشار یافته است.